سلام دوستان، وقتتون به خیر باشه. این روزها اتفاقاتی رخ میده که آدم احساس میکنه آخر زمان شده. یکی از دوستان ویدیویی از سعودی اینترنشنال برام فرستاد، داشتن از امام خمینی تعریف میکردن رو آنتن سعودی اینترنشنال. آقای بودجه رسانه رو کی داره میده؟ قرار بوده چیکار بکنه؟ چرا تعریف داره میکنه از امام خمینی؟ قرار بود یه چیزای دیگه بگه. یه ویدیوی دیگه برام فرستادن همون شبکه، داشت تعریف میکرد از ایران و مقاومت و اشاره میکرد به حقارت‌هایی که این روسا صهیونیست‌ها درش غوطه ورن. چرا همچین چیزهایی رو میبینیم؟ حالا شاید آخر زمان هم نشده باشه. نه، حقایق میدان و آن چیزهایی که در حال رخ دادن است برای اینها چاره‌ای نگذاشته جز اینکه یک بار معقولانه به مسئله نگاه بکنن. میخوایم بریم یه چند تا از این ویدیوها با هم ببینیم، هم سرگرم بشیم، هم برمیگرده نکاتی دارم ارسام کرد. این بیانیه هم خوبه، نه که بد باشه، ولی مثل بیانیه، حالا بحثی با هم بکنیم، بیانیه شورای چین میده، هم آژانس بین المللی و این سه کشور اروپایی آمریکا، اینهاش که بیانیه رئیس جمهوری اسلام هیچ تأثیری نخواهد داشت. دادن این بیانیه ها برای اینکه بگیم منم هستم و منم در نقش رهبری هستم خوبه، تأثیری بر روند اوضاع احوال نداره، تاثیر زیاد جدی نداره. در اروپا که ایشون میفهمن بین رای بدی، یکیش همین چارلی وایمرز مثلا. خیلی خب، بخشی از این صحبت ها شدیم، رضای روبه پهلوی رو داره میگه. میگه رضا روبه پهلوی بیانیه هایی که صادر میکنه بی ارزشه، مثل بیانیه هایی که غرب علیه جمهوری اسلامی صادر میکنه. ما اگه مثلا یه جایی میخواستیم برگردیم بگیم بیانیه های اینا کاغذ پاره است، اعتبار برای ما در افکار عمومی نمیذاشتن، درسته؟ اینا که در فضای برنامه‌نویسیان اومد، هم رضا پهلوی رو بزنه، هم رضا پهلوی رو زد، هم غربی‌ها رو گفت، هیچ کدومش هیچ اثری در مقابل ایران نداره. حالا نکته ای در ادامه مطرح میکنه، فارغ از این دعواها که این روسا در فضای براندازی هست و تمومی هم فکر نمیکنم داشته باشه، چون الان شما نگاه بکنید وسط انتخابات ایران با این بلبشویی که در توییتر فارسی هست و این حرفایی که اینا دارن به هم دیگه میزنن، شما هم اینا رو مثلا میتونی ببری خوراک رسانه‌های برانداز باشه، درسته؟ خودشون انقدر فوش و فوشکشی دارن اصلا فرصت نمیکنن اینا رو بررسی کنن. این باید درباره رضا رو به پهلوی حرف بزنه، اون درباره اون یکی. تو همچین فضایی و تو همچین داستانهایی نکته قشنگی رو مورد اشاره قرار داد و گفتش که اینا رو داره بیانیه ها رو صادر میکنه رضا رو به پهلوی که بگه من توی این بازی هستم، خودش در قالب نقش رهبری یادآوری بکنه. واقعیت هم همینه. در فضای براندازی امروز برای لحظه ای کسی از دوربین فاصله بگیره، کسی از رسانه فاصله بگیره، کسی از خبر فاصله بگیره، فوراً فراموش میشه، فوراً فراموش میشه، انگار که اصلا وجود نداشته. چند تا چهره برای شما این شکل نام ببرم. بخش قابل توجهی از کنشگری هایی که میبینید و سوژه هم میشه، مورد توجه هم قرار میگیره، صرفاً با همین هدفی که میخواد در مقابل دوربین باشه بگه منم هستم. رضا رو به پهلوی هم داستانش این شکلیه. در ادامه نکته ای رو مطرح میکنه، میگه الان یه جوی را افتاده در فضای براندازی و یه سری ها میگن آقا ترامپ بیاد با جمهوری اسلامی میجنگه، کشور ما رو به اصطلاح خودمون مورد تهاجم قرار میده، شانس ما مثلا بیشتر میشه برای اینکه شاید آینده ای داشته باشیم در سیاست ایران. بعد میگه اینقدر توهم تولید نکنید. شما همونایی هستین که میگفتین اسرائیل یه هفته غزه رو میگیره و بسات اینا رو جمع میکنه بعد میره سراغ ایران. ببینیم ادامهش رو، برمیگم نکاتی دارم از سال مثل همین مسئله جنگ غزه. ببینید چقدر این تحلیلگرای آبکی تو این تلویزیون ها اومدن گفتن امروز اسرائیل غزه رو یکسره خواهد کرد، حماس و فردا نوبت حزب الله است، پس فردا جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی نابودیت فرا رسید. از این حرفای عذر میخوام دوزاری به مردم امید واهی دادن که بعد اسرائیل در مقابل اون حمله موشکی پهپادی جمهوری اسلامی که هر تحلیلی میشه در موردش کرد، محدودیت داره اسرائیل، همین خبران نیست. خیلی خب، بخشی از این صحبتاش این، بله، میگه محدودیت داره، از این خبران نیست، حمله موشکی کرد ایران بعد مشخص شد که اینا هیچی نیستن. واقعیت داستان همینه. ببین بعضی جاها هست ما باید با کار رسانه‌ای توضیح بدیم حقایق رو، بعضی جاها هست انقدر آن چیزی که در میدان اتفاق میفته روشنه و انقدر واضحه که تو اصلا نیاز به کار رسانه‌ای نداری. همه اونایی که در این سالها علیه تو داشتن تولیدات رسانه‌ای انجام دادن مجبور شدن اعتراف کنن. این روزهای فضای براندازی هم علتش دقیقا همینه. اجازه بدید بریم ویدیویی ببینیم. این هم سعودی اینترنشنال هست، آقای محسن سازگارا، بچه ها زدن سعودی اینترنشنال اداره از امام خمینی تعریف میکنه. آقا از پهلوی باید بگی، از مریم منافق باید، از تجزیه طلب ها باید، نه از امام خمینی داره تعریف میکنه. ببینیم برگردیم نکاتی دارم از رفتیم. یه پدیده مثل خمینی رو از خیلی زوایا میشه نگاه کرد. من به عنوان یه
دانش آموخته تاریخ، الان که 45 سال از پیروزی انقلاب اسلام میگذره و 35 سال 6 سال از مرگش میگذره، میتونم بگم که او به هر حال در رهبری یک انقلاب قرار گرفت. انقلاب رو یک نفر به وجود نمیاره، نه خمینی به وجود آورد، نه یک نفر این کسی آن کسی. انقلاب پدیده بزرگ اجتماعی هست که اتفاق میفتد، ولی او توانست در رهبری این انقلاب قرار بگیره و بعد هم رهبران بزرگ اتحادهای بزرگ درست کنه. تونست اتحاد بزرگ درست کنه و فاتح تهران شد. تاریخ از او یاد خواهد کرد به عنوان کسی که به هر حال یک سلسله حکومتی رو برچید و فاتح تهران شد. خیلی خوب، بخش از این صحبت‌ها رو شنیدیم. من این نکته رو داخل پرانتز خدمت شما عرض کنم قبل از اینکه بریم ادامه شو با هم دیگه بررسی کنیم. ما حرف‌های مختلفی رو از سوی بچه‌ای که در فضای براندازی هستن شنیدیم، علیه جمهوری اسلامی می‌زنن، علیه داستان‌های مختلف می‌زنن. یه چند سال می‌گذره، همین رفقا خلاف این حرفا رو تکرار میکنن. آقا مثلا تا دیروز یه حرفی میزد علیه جمهوری اسلامی، اصلا از توان جمهوری اسلامی رو سوژه میکرد. این همه چیش فتوشاپه، این جوکه، این فلانه. یه چند سال میگذره یه چیزای دیگه میگه، میگه نه این آقا همه حرفایی که میزنید تحت این عنوان که آمریکا میتونه جلوی این در بیاد، اسرائیل میتونه، اینا حرف مفته، اینا رو نزنید. میاد یه چیزایی میگه در خصوص جمهوری اسلامی، باید بزنیم بساتش رو جمع بکنیم، فلان بکنیم، روندش غلطه، روندش خیانتکارانه است. بعد 10 سال نگاه میکنی این داره یه حرفای دیگه میزنه به نفع جمهوری اسلامی. آقا میاد در خصوص آیت الله خمینی چنین میگه چنان میگه، 10 سال دیگه میشینه توی رسانه تعریفش رو میکنه. ماجرا چجوریه؟ اینا رو جمهوری اسلامی خریده؟ چقدر پول داره جمهوری اسلامی؟ همه رو خریده؟ نه، حقایق رو بعد از سالها، اولش بچه هایی که وارد فضای براندازی میشن در مقابل دوربین میشینن، قلم به دست میشن، این ور اون ور پشت این اکانت های توییتری میشن، اولش طرف داغه متأثر از چیزهایی که بهش گفتن و تو همین رسانه ها تولید کردن، وطن خودش رو در مسیر خیانت میبینه، در مسیر بدبختی میبینه، در مسیر فلاکت میبینه. بر اساس همین داغ پرحرارت عصبانی شروع میکنه اینم تولیدات رسانه کردن. میاد جلو یه چند سال که میگذره، وقتی نگاه میکنی آقا بازی طور مبتنی بر این چیزایی که من فکر میکردم نیست. چند تا نمونه شما میتونید مثال بزنید از بچه‌هایی که الان یه حرف دیگه‌ای دارن میزنن؟ اینا حقایقه. بریم جلوتر، دوستان دیگری هم مجبور شدن واضحاتی رو بگوین که این سالها در درون خودشون سانسورش کردن. بریم یک نمونه دیگرش رو بشنویم، برمیگردیم نکاتی دارم از شما کرد. انقلاب ایران پیروز شد به این دلیل که رژیم حاکم مشروعیت خودش را از دست داده بود و پایه اجتماعی نداشت، و بهترین دلیل اون همین بود که همین که تظاهرات شروع شد، طرفداران به اصطلاح کسانی که در رژیم شاه صاحب قدرت و ثروت بودند شروع کردن از کشور خارج شدن، حمایتی از او وجود داشت، یعنی نهادهایی که در اونجا بودند احساس خویشاوندی با رژیم به هیچ وجه وجود نداشت. این از جهت ماهیت رژیم بود که مشروعیتش از دست داده بود. و دومی که در اون زمان اکثریت بزرگ مردمی رو همه احزاب به دلایل مختلف متحد شده بودند که چی نمیخوان. خیلی خب، بخش از این صحبت رو شنیدیم. من از شما سوال میپرسم، عمده اون چیزی که در فضای براندازی در خصوص 57 سعی میکنن بگن چیه؟ آقا مثلا ملت جوگیر شدن، یه کارایی کردن، یه حرکتایی زدن، الان کسی گردن نمیگیره. آقا معلوم نیست چرا از طرف مردم تصمیم میگرفتن، یه حاکمیتی رو ساقط کردن، ما همچنان داریم الان مشکلاتی رو تحمل میکنیم. آقا اصلا اینا چیز نکردن، مردم جوگیر نشدن، یه شورشی بود، یه چند نفر اومدن پر سر صدا این کارا رو کردن، فرمون رو دستشون گرفتن. عجب شاه بزغاله‌ای بوده که نتونسته جلوی اینا در بیاد. نه خب، شاه میخواسته آدم نکشه، خاک بر سرش که جلوی این شورش رو نگرفته که الان مردمش فلاکت بکشن. ما با چرت و پرت نگید، از هر زاویه‌ای بخوای به این مسئله بپردازی توف تو صورت پهلوی خائنی که بحرین و وردش فروخت و ارزه نداش خودش هم جمع بکنه. این همه کشور فروشی کرده، اینا باید کنار اومدن غربیا، تو خودتو نتونستی نگهداری، خاک بر اون سرت بکنن. نه الان وقتی میاد مرور میکنه، حالا این یکی از کارشناساشونه، بقیهشون هم همینن، وقتی میاد نگاه میکنه میگه واقعیت این هست که اون چیزی که اتفاق افتاد رو باید از زاویه دیگری نگاه کرد. چرا به این داستان ها رسیدن؟ سالیان سال داره کار رسانه‌ای میکنه، پوچ بودن حرفایی که در فضای براندازی داره زده میشه، هم برای خودش هم برای دیگران
عیان شده است. بریم ببینیم در تلویزیون صدای آمریکا دیگر چه چیزهایی این روسا میگویند. یعنی نفی رژیم شاه در واقع اصلی بود که همه شرکت کنندگان در این انقلاب شرکت داشتند. وقتی اون دوتا رو با هم جمع بکنیم قابل فهمه که چرا البته بحث‌های عمیق‌تر و وسیع‌تر از نظر فرهنگی، اقتصادی، سیاسی غیرزالک وجود داره. ولی اون چیزی که مهمه در رابطه با صحبت‌های آخر خمینی اینه که خمینی در دو سال اول انقلاب در واقع ماهیت رژیم رو بنا کرد که به نظر من خامنه‌ای هم کم و بیش اون رو ادامه داد. خیلی خوب، بخشی از این صحبت‌ها رو شنیدیم. حالا در خصوص حرفاش و نکاتی که گفت که بنده همش رو تایید می‌کنم، ولی مسئله که دوست دارم اضافه بکنم به این صحبت‌ها حرفی بود که اومد مطرح کرد، گفت اینا اومدن یه چیزی رو پایه‌گذاری کردن ابتدای 57 و آیت الله خمینی تعریفش کرد، الان رهبر ایران، رهبر کنونی ایران داره اون رو پیگیری میکنه، او پیریزی کرد، این داره پیگیری میکنه. پس یعنی مثلا یه حرکت جوگیرانه نبود، اینا انگار یه نقشه راهی داشتن بر اساس اون یه کاری اومدن تعریف کردن. خروجیش چی بوده؟ خروجی اینهایی که داره این الان تعریف میکنه در نقشه جغرافیا در منطقه غرب آسیا چی بوده؟ لازم هست در روش بحث بکنیم. فکر میکنم که برای همه آن چیزهایی که داریم میبینیم عیان باشد. یک زمانی از ایرانی حرف میزدیم که رو به کوچکتر شدن بود. 46 ساله این حاکمیت به اندازه عمر پهلوی عمر کرده. اون موقع 7 تا نقطه از ایران رو دادن که تاج و تختشون به خطر نیفته، غرب اینها رو باشون به مشکل نخورد. تا هم چند سال قبل از 57 بحرین رو دادن رفت. اینو ادامه داشت، این بازی ادامه داشت. بعدم جزایر رو ازت میخواستن و همین وراجیایی که الان میکنن میگن جزایر مال اماراته، اینا رو از ما میخواستن، همه اینها رو از ما میخواستن. 46 سال حاکمیت داری کرده. اگر به من بگن به نظرت گزارش کار جمهوری اسلامی چیه، من عرض میکنم خدمت شما در 46 سال گذشته برخلاف 46 سالی که پهلوی ها حاکمیت داشتن و برخلاف همه 250 سال گذشته سیستم دستش بوده، وجبی از خاک ایران جدا نشده. حالا بقیه ای داستان‌هاش هم که میشه ساعت‌ها درباره صحبت کرد رو نگه می‌داریم، بعداً رسانه‌های وطن فروش در سعود اینترنشنال و صدای آمریکا و اینا درباره‌اش حرف می‌زنن، ما اونجا میاریم خدمت شما دوستان عزیز ارائه می‌دیم. طولترش نمی‌کنم، اگر نکته چیزی بود حتما در قالب پیام برای من بفرستین. ایران 14313 پل ارتباطی من و شما هست. بریم یک نمونه از پیام‌های ارزشمند شما دوستان عزیز رو با هم دیگه بشنویم. سلام های تحلیلگر، وقتتون بخیر باشه. امروز توی برنامه‌تون که در رابطه با گفتگوی ما بین آقای شهرام همایون و آقای نوری‌زاده بود، توی بحثتون یه گریزی زدید به این که از پارسال تا الان از لفظ مرد بودن استفاده نمی‌کنید و این رو برداشتتون این بوده که حالا میتونه اشاره به این داشته باشه که حالا برتری جنسیتی مردها نسبت به زن‌هاست و چنین تعابیری. البته در چنین لفظی مرد بودن به معنای جوان مرد بودن و اصلا دلالت بر جنسیت نداره و اصولا یک صفت اخلاقی محسوب میشه و فارغ از مسائل جنسیتی باید بهش نگاه کرد. حالا به هر حال از دید ما شما کماف سابق مثل یک سال قبل به قبلتون این لفظ رو میتونید استفاده بکنید، با خیال راحت هم استفاده بکنید و هیچ مشکلی از نظر ما نیست. روزتون بخیر باشه. خدا قوت. خداحافظ. سلام عرض ادب. خیلی تشکر میکنم از پیام ارزشمند شما. تشکر ویژه میکنم که این مجوز رو برای ما صادر کردید که از این لفظ استفاده کنیم. بله، بندم با شما موافقم که منظور بدی نداره این کلمه و این لفظ که مثلا میگه مرد باش فلان چیزو، مثلا این حرکت رو انجام بده، مرد باش پای حرفت وایس، مرد باش فلان. بله، منظور به اصطلاح خودمون زن ستیزانه نداره. عرض بنده از این جهت بود که خب بخشی ممکنه برداشت اشتباه بکنن، بخشی ممکنه برداشت اشتباه بکنن و من سعی کردم تا حدودی احتیاط بکنم. خیلی چیزا بودی که سعی کردم به اصطلاح خودمون از به نوعی ازش برگردم، به احتیاط بکنم. یه سری از دوستان ما مخاطبینی هستن که شاید بعدا بشه دربارش صحبت کرد. وقتی که من متوجه شدم اینا برنامه ما رو دارن دنبال میکنن، بعضی از نکاتی که من میگفتم رو و بعضی از چیزهایی که ممکن بود ذهن اینها رو درگیر بکنه و ممکن بود بعد برداشت بشه رو من توی برنامه های بعدی سعی کردم نگم. هزینه داشت برام. هزینهش این بود که بارها مجبورم شدیم برنامه رو کات بزنیم، صرفا به خاطر اینکه من یک کلمه گفته بودم و حس میکردم که شاید مثلا این جنس از مخاطب اشتباه برداشت بکنه، اون برنامه رو کات میزدیم و به دوستان میگفتم اشکال نداره کات بزنیم، این کلمه حذف شه. انقدر این کارو میکنم تا یاد بگیرم این کلمات رو نگم. و خروجی این رفتارها شد اینی که الان دارم خدمت شما ارائه میدم. خیلی مبهم حرف زدم قبلش، درسته؟
مبهم حرف زدم به خاطر اینکه بعضی چیزها رو نمیشه باز کرد، ولی خروجی شد این مدل برنامه که خدمت شما الان دارم ارائه میدم. برجت امیدوارم که مورد پسند باشه، امیدوارم که این مدل اجرا خوب باشه و این دست به اثر رفتار کردن بنده توی کلماتی که به کار میبرم، توی نکاتی که میگم، تغییر مثبتی به نظر برسد و مورد پسند دوستان باشد. نکته دیگر ندارم، خیلی تشکر میکنم از پیام های ارزشمند شما. خاک پای همه رفقا هستم، خیلی مخلصم، خیلی ارادت دارم، وقتتون بخیر.